درود فراوان به شما هم میهنان عزیز در سرتاسر کشور. سرلشکر خلبان مهدی روحانی هستم از گروه نظام سیاسی عقاب ایران. با شما دوستان صحبت میکنم و تشکری داشته باشم از تلویزیون کانال یک و دوست عزیزم جناب دیاکو که خیلی دوستانه صمیمانه بر اجرای برنامه ما واقعا کمک میکنن. یا کجان دست شما درد نکنه. در برنامه امروز این جلسه پس از توضیحاتی که یه مقداری به قول معروف به قول ورزشکارا گرم کنه، میخوام یه مقداری بدن سیاسیتون رو گرم کنم. بعد از اون توضیحات خطا رو باز میکنم، بیشتر از نظر زمانی، طول زمانی بیشتر از هر دفعه دیگه، شاید 35-40 دقیقه ما خطا رو باز کنیم. یادتونم هستش که همیشه عقاب ایران، چه من چه دوستانم، وقتی خطا رو باز میکنیم یه سوال داریم از شما که به ما به جواب دادن به اون سوال به ما کمک کنیم. همه جوری باز نمی کنم، یکی راجع به دلار صحبت بکنی، یکی راجع به فرش، یکی راجع به ورزش و از این قبیل. بس حالا میگم سوالمون چی هست. سوال ما این هستش که بالاخره عقاب ایران یه کاری داره میکنه، یه طرحی ارائه داده، هستن دوستان دیگری هم دارن کارهایی میکنن که شما مردم حتماً از اونا خبر دارین. اینا هیچ کدومش تا الان ببینید هر کدومش قدرت و ابهت و اهمیت خودشو سر جای خودش داره که من به خصوص رو عقاب فشار میارم، ولی اون اثری که باید توسط شما مردم بهش داده بشه اون اثر داده نمیشه. بر طریق شما مردم تصمیمی نگرفتید. سوال عقاب ایران از شما اینه که بالاخره نظر شما عزیزان ایرانی چیه؟ شما فکر میکنی که ول کنیم همه جوری که هست بره، که حالا مقداری من براتون توضیح میدم، یا نظراتی دارین در مورد بهبود اوضاع سیاسی مملکتمون که در طول تاریخش به این گرفتاری و به این بی‌ابهتی نبوده و حتماًم بعد از براندازی جمهوری اسلامی برمیگرده به اون ابهتایی که واقعا داشت. این سوال رو من براتون کردم. یه دور دیگه هم سوال رو موقعی که خواستم خطا رو باز کنم تکرار میکنم که حدود 15 دقیقه دیگه من خطا رو باز کنم. مطلب دیگه که براتون بگم طبیعیه، البته منم برنامه سازم نه تلویزیون چی هستم، ولی خب اینجا گهگاه اومدم صحبت کردم، یه تجربیاتی دست من داده. وقتی خطا رو باز میکنیم یه ده اونجا نشستن الان بیکارن، نه قرار دوستشون بیاد، نه مهمونی میاد، نه مهمونی میخوام برم، بیکار نشستن. خطرم که بازه، سنگ مفت گنجش مفت، میانو یه چیزایی میگن.
تعداد کمی هم هستن که میان واقعا حرف دلشونو میزن. ممکنه این حرف دل خیلی خوانندگی با وضع امروز مملکت نداشته باشه، ولی از اونجا که حرف دلشو میزنه بسیار زیاد با احترامه و ما خیلی دوست داریم گوش کنیم. همیشه هم یه تعدادی از اینجا میگن جمهوری اسلامی ها، من اینو نمیگم، یه تعدادی از اونایی که نظرشون به سمت و سوی جمهوری اسلامیه، یعنی مملکت بره خراب شه هر چی بشه اشکال نداره این صحبت ها، و اونام همیشه این لاها آماده هستن. مقداری تعدادشون با برنامه میان روی خطا، یه مقدار بعد بیرا میگن، اوائلش یه مقدار خوب میگن، مثلا به من میگن تیم سار شما واقعا زحماتی از این حرفا میزنن که نظر برنامه ساز برنامه اجرا کننده رو به روی خودشون جلب کنن، بعد یه حرف چرند میزنن و میرن. مردم بدونین که از اینجور آدم ها هم این لاها هستن. ما زیاد اینا رو شناسایی کردیم، به خصوص دفتر عقاب اینا رو زیاد میشناسه. هر که دفتر عقاب اینجا نیست که بیشینه خطا رو کنترل بکنه، به هر طریق اونم مهم نیست. خوبه که مردم ایران بدونن که یک تعدادی هم هستن که سنگ مفت گنجیشک مفتی عمل میکنن. یه خطیست واضح، درش واضح. ما بریم، ما که جرأت نداشتیم در طول عمرمون جلوی آدمی مثل تیمسار، مثل دکتر، مثل دانشمند وایسیم و حرفای نامربوط بزنیم. خب میگیریم میزنه پدر ما رو در میاره پارپورمون میکنه، ولی تو تلویزیون آسونه. تیمسار بابا تو چی کارا کردی تا حالا همه جوری هی میای اینجا و از این حرفا؟ این لچک به سرها رو شما همه هنان عزیز ندید بگیریم. شما به فکر این باشین که حتما از هر راه ممکن خودتون بیان رو خط و حرف دلتون رو بزنید. حرف دل گوش شنوا داره، هم من هم شنوندگان حرفای شما رو خوب میشنویم. ببینین دوستان عزیزان، مملکت رفت، سنت هامونم رفتند و تعدادش مردن، به غیر از یکی دوتا که من بعدا توضیح میدم خدمتتون. جرأت ها هم رفتن، ایرانی ها هم در دنیای امروز بی حیثیت ترین مردم دنیا معرفی شده اند به شواهد همین تلویزیون ها و مردمی که میان. رهبر کشورمون برای اولین بار بی سواد و نفهمه و خائن به مملکتشه. مملکتش یعنی به مردم ایران، و منفورترین بین خارجی ها و داخلی ها. هر جا به زشتی و ضعف میخوان به کشورها یه ریتینگ بدن، به زشتی و ضعف و بدی بخوان ریتینگ بدن، ما اون بالایی. مثل اعدام، اعدام تو کشورهای دنیا به دلیل اینکه چین بلیون ها نفر جمعیت داره، چین اوله، مثل اینکه ما دومیم، زنده باد نفر دوم. در هر کجا که به نیکی ها و والایی ها میخواد اشاره بشه، به بزرگی ها میخواد اشاره بشه و به اینجا میخوان رأی بدن، مثلا نزدیک 200 کشور رو در نظر میگیرن، میشمرن این کشور چنده و اون چنده. ما حدود 197 یا 185، یعنی اون ته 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 ها که هممون میدونیم،
یه همچین رقمی بین 200 کشور ما 197 می باشیم، یعنی بهتره جاروش کنم بذارنش تو کوچه. البته صحبت هم راجع به زعمای قومشه که مملکت رو به اینجا کشوندن. در آبرو پایین هستیم، در بی آبرویی تقریبا بالای همه. سکس نامانوس در کوچه و بازارها ریخته کنار دیوار، تو کوچه، داخل تاکسی، اون بغل، همه جا. این کثافت ها که پیش اومده، اینا مورد پسند ملت ایران، حتی مورد پسند یک نفرم نیست. اون بی‌آبرویی که نمیدونم دلش میخواد همه چیه دنیا و و و، اون هم دلش نمیخواد زنان مملکت ما رو در عرب نشین ها بفروشن، نمیخواد. ولی واسه این که میخواد از اینا حرف گوش کنه، میپذیره، میشینه تماشا میکنه. بهتون گفتم که سنت ها، ملیت ها، همه چی ما رفت. تنها بعضی چیزای کوچیک مونده و نرفته. حالا ببینیم چرا اینا نرفته. یه دونه کلیپ پس من خواهش میکنم اتاق فرمان بذارم، ببینین گروه نظامی سیاسی عقاب ایران در برنامه‌هاش محلی برای موسیقی و از این چیزا ما نداریم، نمیخوره به کار ما. البته در سرودهای میهنی و ملی و از این حرفا اونا رو گذاشتیم، شاید بعدن هم بذاریم. این دفعه اینه که الان شما نگاه میکنین استثناءن یک موسیقی مانند یه مقدارشو من خواهش میکنم که اتاق فرمان بذارن گوش کنین، بعدن براتون توضیح میدم. لطف کنین اتاق فرمان اون سلاید رو بذار. به آدم ها، به همه چی. Thank you.
مسلک مرغ گرفتار قفس، همچو من توضیح مجدد بدم برای دوستانی که توضیح قبلی منو نشیدن. در عقاب ایران برای اینکه صحبت همش از براندازی و حرکات نظامی و امکاناتی که بالا پایین میکنه و این صحبت ها جای تفریح نداریم، در نتیجه این قطعه موسیقی رو که ملاحظه فرمودین که من از طرف عقاب ایران تشکر فراوان داشته باشم از این هنرمندان بسیار محترم و حرفه‌ای که واقعا این تیکه میهنی رو تحویل مملکتشون دادن، این تشکر رو داشته باشم و عرضتون برسونم که چرا ما این دفعه استثنا به خصوص که من دارم برنامه اجرا میکنم این تیکه برنامه رو ما نشون دادیم. ببینید دوستان، اولی که جمهوری اسلامی اومد از عرق خوردن و موسیقی و رقص و زن و این حرفا رو گفت اصلا اینا مرد در ایران و واقعا هم در شروعش مرد. تکرار میکنم، رقص و موسیقی و آواز و موزیک و اصلا مرد ویالون بزنه و اینا مرد در ایران. چطور شد که حالا زنده شده؟ هیچ وقت خامنه‌ای تصمیم نگرفتش که بگه حالا بذاریم موسیقی رو بزنن، چون اون موقع که کشتن این همه علم و هنر و همه چی رو تو دل مردم، دلیلشون دین اسلام بود که در دین اسلام طرب قدغن است. خوب تکرار میکنم دوباره، اینا رو کشتن ولی الان میبینیم که زنده است. این چجوری شده زنده است؟ تنها و تنها یک دلیل کنار زنده بودن این هنری که دیدین که تک تکش دونه دونش قیافه ها همه چیزش مورد نفرت مطلق جمهوری اسلامی بوده، حالا نه راه افتاده و در مملکت هم داره اجرا میشه. دلیلش فقط خواست شما ملت ایرانه. هرچی اینا گفتن، نه یواشی تو کوچه تو خیابون یه موسیقی زدین، یه تار دستتون گرفتین، یه چیزی پیش اومد و تیکه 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 و ریز ریز و آهسته آهسته اینا شروع کرد تو اجتماع وارد شدن، وارد و وارد و وارد، تا اینجا که امروز میبینین که یه هیئت ارکستر والای بالا در مملکت ما تشکیل شده و دولت اجازه میده اینا این کارو بکنن. دولت روی فشاری که به کمرش آوردن، فشاری که ملت ایران به کمرش آورد، حالا این یه هنریه، یه جاه و مقام بالایی داره، سواد میخواد.
از اونا که رئیس کشور ما نداره، این که اینو داره میزنه، این گوشش و چشمش و با اون نوت و با اون تجربه بدون استثنا این کار سواد میخواد و اینا دارن این کار یه همچی روزی میکنن. مسئله دیگه این براتون دارم، ولی قبل از اینکه برم رو مسئله این سآله بکنم، پس چطور شده؟ ببینین موسیقی که از بین رفت زندش کردیم، الان چرا مملکتی که از بین رفته همه دارین تماشا میکنین؟ اینجا اون بحثیست که وقتی من این خطا رو باز کردم در حدود چند دقیقه دیگه، اتاق فرمان لطفاً تلفن‌ها رو بذارین روی صفحه، وقتی که من این خط رو باز کردم براتون توضیح میدم. ببینین الان جمهوری اسلامی، یعنی یه مرتی که اینجوری بگم، یه مرتی که روزخونه بیشوره بیسواد ضمناً دوز، این شده رئیس مملکت و این میگه این کارا بشه اون کارام نشه. ما که سازمان و مجلس و حساب کتاب رأی بدن و اینا که نداریم. این مرده که اومده به زنا میگه که شما فوتبال نباید تماشا کنید، این جملش اینه که شما ارزش مردها رو ندارید. البته جمله اون احمقه، مال من نیست. در نتیجه مردا برن تماشا کنن، شما زنا نرید. چرا فقط زنا نرن و مردا تو خونه بشینن تماشا نکنن؟ چون قضیه اینه که زن و مرد قاطی نشه. خب مردا رو برکشیم بگیم مردا امروز فوتبال نباید ببینن، فقط مال زنا هست، هم چیزی هم نداریم. زنا، خانوم ها، شماها خیلی کار از دستتون برمیاد. شما در مورد فوتبال یک کار ساده رو من به شما یاد میدم. این مردا که میرن فوتبال، از 40,000 نفر که اونجا نشستن 1,000 تاشون کسا کار ندارن، 39,000 تاشون از تو خونه اومدن که اون تو 3-4 تا زن به نام مادر، عیال، همسر، دختر و خواهر زندگی میکنن. شما میتونی از اون مرد داخل خونت که شوهرته بگی ببین این فوتبالی که پس فردا هست رو من زن تو، من مادر تو و من دختر تو دلم میخواد نری فوتبال، بشینی تو خونه، این در صحنه بین المللی دیده بشه و جمهوری اسلامی همینطور که اجازه داد موسیقی و زن و آواز و اینا همه بیاد تو خط، مجبورش کنیم اجازه بده که زنها هم مثل مردا بتونن برن بشینن فوتبال تماشا کنن. خب حالا بالاخره شما که حق بازی بلدی، نصف میکنین مردا تو اون صف بشینن زنا تو این وقت، ولی این حق رو از زن گرفتن جمهوری اسلامی میخواد بگه که من این قدرت رو دارم که این کار رو بکنم. ساده ترین راهش اینه که از برادرت و شوهرت و پدرت بخواهی که این فوتبال آینده رو نره تماشا کنه. دولت که نمیتونه زور کنه بگه بلند شو بیا تماشا. البته اون وقتی دید صحنه خالیه، زرف یه تعداد از این یارو آشغال ماشغالا هستن، بسیج و پسیج، اونا رو میفرسته، ولی معذالک صحنه خالی میمونه. یه تکرار آخری میکنم، میتونین بخواین از مردان داخل زندگیتون که در فوتبال آینده که بلیت میفروشن اینا بلیت نخرن و به فوتبال نرن، اون صحنه که خالی موند، به خصوص اگه یه بحث بین المللی هم توش باشه، جمهوری اسلامی رو شما زنها مجبورش میکنین که بگه غلط کردم، حالا زنها بیان. البته یه شرط هم میذاره که چادرشون باید سفید نباشه، نمیدونم از این مسخره بازه که بگه من اینم که هستم.
اینی که بنده براتون رسوندم و یه مقداری روش فکر کنین خانوما، شما که خیلیاتون مبارزین، با هم صحبت کنین. به فاصله 4 ماه 3 ماه یه ماه و نیم دیگه یه بازی فوتبال مهم در ایران پیدا میشه بالاخره دیگه. نرفتن مردها تو فوتبال یک دنیا مقاومت در مقابل جمهوری اسلامیه و حتما قدرت زنان ایران رو نشون میده که همه کس اعتقاد به قدرت زنان ایران داره. برگردیم به خطا. دوستان میتونن بیان روی خطای تلفن. لطف کنید، عقاب ایران خواهش میکنه. ببینید غیر از اینا که رو خط هست، اولا شما رو به خدا اسم یا تعریف از عقاب و من اینه بذارینش کنار. راستشو بهتون بگم قشنگ نیست، خوشمونم نمیاد. جاش راجب ایران صحبت کن، راجب ایران بگو میخوای چیکار کنی با این ایرانت. شاید مطلبی از این داد درات برای همه مبارزین راه آزادی که بتونن روش کار کنن و یه روزی ما ایران رو نجات بدیم. این نرفتن مردا به فوتبال یکی از اوناست که یادتون نره. حالا باز اینم عقاب ایران گفت، تا حالا به هیچ عنوان نه بالایی نه بالایی نه پایینی هیچ کس نگفته. از پس فردا شروع میشه. این ترمینولوژی هایی رو که عقاب ایران در مارکت سیاسی داده همه کس استفاده میکنه بدون اینکه جرأتشو اون قدرت روحیشو داشته باشه که بگه این هست که عقاب ایران میگه. الان دیگه همه الان خیزش سیلاسای ادعاها رو دارن یه جورایی تنظیمش میکنن که یه چیز دیگه بگن یا اون بحثای دیگه. دوستان عزیزان من خطا رو باز میکنم، ببخشین منو اگه هر وقت فکر کردم کسی میخواد تعریف عقاب رو بکنه، کسی میخواد تعریف منو بکنه، من فوری قطع کنم که یه نفر بعدی از پشت خط بیاد راجع به ایران صحبت کنه. میخواهین با ایرانتون چیکار کنی؟ شما روی خطش داری بفرمی. الو. بله بفرمی. ببخشید گروه عقابه. بفرمی خانم. خسته نباشید، میخوام با جناب کیسر روحانی صحبت کنم. خانم شما میبینی که از عکس من رو صفحه است. شما بفرمایید وقت رو نگیریم، بفرمایید صحبت کنیم. میگم جناب کیسر آقای روحانی درود بهتون میگم، خسته نباشید. مرسی. خواهش میکنم آقای روحانی منو ببخشی اگه اجازه میدی یه مقداری صحبت دارم، وقت تلویزیون هم نمیگیرم. بفرمایید داریم گوش میکنیم خانم. خیلی متشکرم. این وضعیتی که شما میگی که در ساعت بخصوصی بیان بیرون مردم، این کمی کنده. یعنی اگر شما از همون روز اول اعلام میکردی و اعدام میدادی خیلی چند سال پیش به نتیجه رسیده بود. این که تنها راهی که میتونه ایران نجات بده و ایرانی که در وضعیت خیلی خطرناکی هم قرار گرفته، مردم همه آماده هستن، تنها راه آزادی اعتصاب و فرار، فراره که ایران نجات 80 میلیون نفر فرار کنه. یعنی همه از ادارات، از کارخونه، از معادن، از هر جا هستن، به جایی که بیه برن تو خونه هاشون، به جایی که در ساعت خصوصی بیان بیرون تو خیابون، اینا فرار کنن برن تو خونه هاشون، از ادارات، از کارخونه ها، از تولیدی ها، از اینا. این بهتر به نتیجه میگیره، یعنی هم اعتصابه و هیچ کس در محیط کار خودش نمونه. خانم جون صداتونو شنیدیم، خیلی ممنون. بقیه هم صداتونو شنیدن.
انشالله که مردم گوش کرده باشن به صدای شما رو این فکر کنه. البته فرار رفتن به خونه همه این کارا کار ساده شدنیه، ولی اونهایی که شغلی دارن اگر بخوان شغلشون رو ول کنن برن به خونه، خب پس فردا بیرونشون میکنن، اخراج میکنن، حقوقشون نمیدن. درسته که بعدش ممکنه به اعتصابات بکشه، ولی به هر طریق من حرف شما رو مقدار زیادی دوست داشتم. مطمئن هستم که یه تعداد دیگه هم از هممیهنان حرفای شما رو دوست دارن. شما رو یه خط هستیم، بفرمین. الو بفرمین. الو بفرمین. الو بفرمین. میخوام با تیمسار صحبت کنم. بنده تیمسار روحانی هستم، بفرمین. بعد اول فرض سلام تیمسار، بعد اول فرض سلطنت طلب هستم، از کومیت با شما ازدار صحبت کنم. تیمسار بنده یه خواهش از شما دارم. بفرمین. خواهش بنده این است که شما بهتر است که با لباس ارتشی بیاید، یعنی با لباس سر لشکریت جلو دوربین بیاید. برادر من همیشه اکثرا توجه کنید، اکثرا من این کار رو میکنم، ولی خواهش من از شما این بودش که یه همچین مردی مثل شما بیاد رو خط بگه راجع به ایران چی فکر میکنه. اینه که من با لباس میام یا بی لباس یا با لباس نظام، این جواب ما نبود. شما روی خط هستیم، بفرمین. الو بفرمین. شما روی خط هستیم، بفرمین. درود بر شما جناب آقای روحانی. درود بر شما جناب آقای روحانی. من به تو خسته نباشید میگم و ازتون خواهش دارم اولا که این رستاخیز عظیم مردمی رو اعلام کنید تا اینکه مردم بیان و کار این جمهوری اسلامی رو یکسره کنند. دوم اینکه ازتون میخوام که از تریبون‌های دیگه هم استفاده کنین و توی شبکه‌های دیگه هم برید و برنامه اجرا کنید. و از همه دوستان و عزیزان هم میخوام که تو این زمینه کمک کنن، هم کمک فکری هم کمک مالی، تا اینی که این رستاخیزی که مد نظر جناب سرلشکر عزیز هست به نحو خوب و زیبایی برگزار بشه. همینجور که شما فرمودین حتما این کار یکی از راهاشه. ما میخواستیم ببینیم راهای دیگه ایرم به نظر داریم، به نظر مردم دوستان عزیز اون میاد اونه، ولی اجرای برنامه از تلویزیون دیگه قربون به ما اجازه نمیدن، چون ما ضد جمهوری اسلامی صحبت میکنیم، به ما اجازه نمیدن که ما از تلویزیون های دیگر هم بتونیم برنامه همون اجرا کنیم. همین یه تلویزیون به ما اجازه داده دستشون درد نکنه، ما داریم از اینجا اجرا میکنیم. روزتون بخیر. شما روی خط هستیم، بفرمین. الو. این هم یه فرمشه که خطا رو اشغال بکنن و جواب ندن. همه خطا پره ولی جواب نمیاد. شما رو خطی بفرمایید. الو درود بر شما. درود بر شما آقا. درود میفرستم به همه هممیهنان عزیزم در سراسر جهان، مخصوصا هموطنهای گلم و هموطنهای خوبم که در کشور و خاک عزیز ایران به سر میبرند و دارن برنامه تلویزیون عقاب ایران رو تماشا میکنن و همواره مثل خود من، مثل همه دوستان من، همواره پشتیبان عقاب ایران هستند و به روز رستاخیز ایمان دارند و منتظر هستیم تا برسه اون روز و ما طعم آزادی رو بچشیم. جناب روحانی، من بعد از تشکرهایی که از شما و از تلویزیون شما دارم که گفتن نداره دیگه، ما همیشه شکرگزار شما بودیم و سپاس خودمون رو به شما تقدیم کردیم، اما هفته که گذشت هفته بود که روزی در اون بود که رژیم آخوندی و رژیم اسلامی ایران یک روزش رو نهمش رو به اسم خودش زد و مردم رو الکی و به دروغ گفت اون روزی بود که روز مردم بود و مردم اومدن نه دی رقم زدند و از این بازی های دروغ و بچگانه از رژیم جمهوری اسلامی بعید نبود این حرکت. اما من ناراحتی من و گله من از بعضی تلویزیون های انگلیسی هستش که باز هم
دغلبازی و روباهگری خودشون رو نشون دادن و روز نوه دی رو همواره به روز نوه دی پرداختن و اخبارشون رو به روز نوه دی اختصاص دادن. تلویزیون بی بی سی مخصوصا همواره اون خوی اصلاح طلبی خودشون نشون داد و نشون داد که دست راست نظام جمهوری اسلامی هستش و نشون داد دیگه، نشون داد میخواد همینطوری اصلاح طلبان رو بیاره بالا و الکی تزه و پوز براندازی گرفته که نه تنها براندازی است بلکه کاملا جا انداز هستن این انگلیسی های بی بی سی و میخوان اصلاح طلبان رو بیان روی کار. ما نمیذاریم، من از همینجا به همه مردم عزیزم میگم ما نمیذاریم، ما شناختیم اینا رو، این روباه صفتا رو شناختیم و بهشون هیچ وقت اعتماد نمی کنیم. امیدوارم که روزی برسی که ما شما سرلشکر بزرگ و عزیز رو در خاک خودمون ببینیم. خیلی متشکرم، ممنون، محبت کردین. مقداری مطالب لای صحبت‌های این جوان بود، انشالله که دوستان عزیز ما هم شنوندگان دقت کرده باشن. ما باید از لای این صحبت سرلشکر، آقای سرلشکر، درود بر شما. درود بر شما قربان، ببخشید. شما روی خط هستی، بفرمید. الو، شما روی خط هستی. سلام قربان، خسته نباشید. سلام عزیز، بفرمید. قربونتون برم. تیمسر امکان داره مردم ایران رو مسلح کنید؟ نه خیر، اجازه بدین عزیز من، این بحث رو من داشتم بازش نکردم. ببینیم مردم، اجازه بدین این بحث رو ما باز کنیم. مسلح کردن مردم ایران سه چهار تا آیتم میخواد که هر کدومش برای کشورها غیر ممکنه، چه برسه برای سازمانهای نظامی. اولش باید اسلحه رو خرید. این پول میخواد، این پولش از بیلیون بالاتره. اگه بخوایم فکر کنیم ما مثلا 22 نفر رو یا مثلا فرض بفهمیم 1000 نفر رو ما مسلح کنیم، جوابگو نخواهد بود. باید اون چی که ما میخوایم مردم مسلح کنیم جوابگوی سلاح در اختیار جمهوری اسلامی باشه. مردم از دادن $10 پول آب و برق و تلویزیون کوتاهی میکنند. بیلیون دلار معلوم نیست از کجا بیاد. حالا فرض میکنیم بیلیون دلار اومد، طبقه طبقه میاد پایین. حالا بعد این اسلحه رو خرید، این باید تصویب بین المللی روش باشه. ما نمیتونیم $1 بیلیون اسلحه از یک کشوری، فرض کنین امریکا، بخریم که روسیه و چین و بقیه روش اعتراض نداشته باشه. یعنی چی؟ این اسلحه واسه کجا خریده میشه؟ حالا پول پیدا کردیم، این سلاح هم خریدیم، حالا باید مردم را آموزش داد. باز دوباره اگه 30 نفر یا 200 نفر باشه کنار دیوار و کوچه و یه جایی میشه این کار رو کرد، ولی اگه ما میخوام ملت ایران آموزش بدیم این کار غیر ممکن است. پول حالا میگیم اومد، سلاح هم خریدیم، مردم رو هم آموزش دادیم. این مردمی که امروز یه دونه آگهی به دیوار نمیچسبونه، ما نمیتونیم بگیم حق داره یا نداره. این اینیست که امروز مردم ایران تصمیم میگیره، یعنی ترس آگهی چسبوندن به دیوار، از ترس از خونه بیرون آمدن باید تفنگ فرض کنیم و پر فشن که بخواد مبارزه کنه. این ترس دومی صدها هزار بار بالاتره. من به نام یک نظامی، به نام یکی که تخصصم این کار بوده و بعد در ارتباط با سیاست، که من مرد سیاسی نیستم ولی بالاخره گوشه های سیاست رو داریم روش قدم میزنیم، با توجه به جمیع جهات و عقیده من، تنها کاری که غیر ممکن هست مبارزه مسلحانه است. اگه تشریف دارین من در خدمتتونم. تشریف ندارین، شما روی خط هستین، بفهمید.
شما روی خط هستین، بفرمه. درود بر شما جناب سرلشکر. درود بر شما، بفرمه، حرفتون لطف کنیم، بفرمه. من خواستم به شما اولا سلام بکنم، درود خودم و همه دوستانم رو، یکی دوتا از دوستانم هم اینجا هستم، به شما برسونم و بگم که ما امیدواریم روزی شما رو در خاکمون ببینیم و از نزدیک بهتون عرض ارادت رو کنیم. خواستم اگر اجازه بدید یکی از دوستانم هم میخواد با شما صحبت کنه، گوشی رو بدم به اون. خواهش میکنم یک کمی سریع لطفا. چشم، من در پایان دوباره به شما درود میفرستم. خواهش میکنم، قربان شما. درود به شما آقای همایون. من میخواستم بگم که آقای همایون، گروه نظامی سیاسی اوقاف دیگه یک گروه عادی نیست، یک گروه فوق‌العاده است و یک گروه ویژه است. ملت ایران منتظر شما هستن. من واقعا عاجزانه از شما میخوام آقای همایون که درخواست مردم ایران رو، ما صدای مردم ایران هستیم، ما ملت ایران هستیم که واقعا دیگه به اینجا مون رسیده، میخوایم بیایید، شما بیایید هر چه سریعتر در برنامه هاتون سرعت بدید و حضور شما رو دوباره ببینیم توی ایران. یک دنیا ممنون دوست عزیز. اجازه بفرمایید که بقیه دوستانم بیان بخواهد. شما روی خط هستیم، بفرمایید. درود بر شما، میخواستم با تیمسار روحانی صحبت کنم. بفرمایید خانم، من در خدمتتونم. خیلی متشکرم تیمسار. من دو چیز رو میخواستم. نخواستین چیزی رو که میخواستم این هست که شما برنامه شما از تریبونای مختلف، یعنی از کانال پارس و آریایی یک زمان پخش بشن به اضافه کانال یک. دومین چیزی رو که میخواستم ببینید، پول آموزش و اسلحه در دست سپاه پاسدارانه. یک طوری شده سپاه پاسداران از طرف خامنه ای مزدور به طرف خودمون بکشیم که اینا رو بتونیم به هر حال بدون کمک نظامی خیلی مشکلی این کار. خانم جون حرفتون دو تا صحبت داشتین، یکی این که راجب کانال های دیگه، من چند دقیقه پیشم صحبت کردم، کانال های دیگه به عقاب ایران اجازه نمیدن با این که ما پول میدیم که زبان بخریم. آریایی هم اجازه نمیده؟ نه خیر، ایران آریایی بحثش یه خونده با ما فرق داره. ما در ایران آریایی بودیم، آدم های بسیار فعالی هستن واقعا، انشالله که خدا کمکشون کنه، ولی به دلیلی ما نتونستیم با هم کار کنیم، اومدیم بیرون، دیگه در ایران آریایی به خصوص نمیتونیم برگردیم. خیلی ممنون. ولی راجع به این که بدون کمک نظامی نمیشه، خانم 100% بدون کمک نظامی میشود. این طوری که من راجع به فوتبال یه دقیقه پیش گفتم، اگه شما از مردای داخل فامیلتون بخواین که در فوتبال آینده نرن، یه دنیا چیزها حل میشه. ولی این ملت ایرانه که فقط 10 تا 1 دقیقه وقتشو طبق طرح عقاب ایران بگذاره، حتما ایران نجات پیدا میکنه. شما روی خطش داریم، بفرمید. چه بود شما آقای همایون؟ آقای سرلشکر روحانی، بفهمه قربون. واقعا با آقای روحانی ما منتظر هستیم، واقعا ملت ایران واقعا منتظر شماست. آقای روحانی، این درخواست هایی که پی در پی داره توی برنامه شما منعکس میشه و مردم به هر طریقی که میتونن دارن با شما تماس میگیرن، این نشون میده که یک اتحاد و همدلی و اون خیزش سیلاسای ادعایی که چهار اصلی گروه نظام سیاسی آقاب هست که همیشه خودتون تو این برنامه بارها تکرار کردید، اون داره متاسفانه صداتون قطع شد. من کاریش نکردم، صداتون قطع شد. شما روی خطش داریم، بفرمید. جناب تیمسار، بفرمید. سر روحانی، عرض ادب دارم خدمتتون، سعید سکویی هستم. جناب سعید سکویی، کجایی برادر؟ حال شما خوبه ان شاء الله؟ قربونتون برم تیمسار. بفرمایید، در خدمتم. اولا خیلی خوشحالم که دوباره شما رو میبینم، مدتی بود سعادت نداشتم. قربون شما، کنارتون باشم. تیمسار جان، ببینید یه نکته‌ای که مهمه، برنامه‌هایی مثل برنامه شما، خب الان بسیاری از بچه های اطلاعاتی رژیم، بسیجی ها و به طور کلی این ساندیسخورهای دوزاری نشستن و دارن زنگ میدن. قبل از اینکه یه مطلبی رو بهش اشاره کنم، از ته قلبم فریاد
مرگ بر کلیت و تمامیت رژیم کثیف حکومت اسلامی رو سر میدم، از سید علی خامنه ای حرومزاده تا این روحانی شیعان. ببینید جناب تیمسار، اینایی که میگن اسلحه به اصطلاح تهیه کنی، مگه زمانی که اون خمینی کثافت زنازاده هندی زاده اومد، مردم رفتن اسلحه از خارج خریدن؟ بهترین اسلحه ها تو اسلحه خونه های ارتش و نمیدونم سپاه و این حرفاست که اون موقعش مردم میریزن و اونا رو میگیرن. خب این از این مسئله، ما نیازی به خرید اسلحه و جمع‌آوری اسلحه از خارج نداریم. مشکل این که تیمسار روحانی که اومده با این سن و سال اما قدرتمند داره سعی میکنه کاری بکنه و تا امروز نتونسته، یه مش مزدور وطن پرست وطن فروش کثافت صاحب رسانه هایی هستن که همشون به اصطلاح اینا نوکرای حکومت اسلامی، یه مش به اصطلاح روشن فکرای 57 هستن که ملت ایران رو به این خاری و زبونی کشیدن. هنوزم جلوی تمام رسانه های بی بی سی و بویس آف امریکا و نمیدونم تلویزیون هایی که صاحبش توده این و تلویزیون هایی که از حکومت اسلامی و خانواده رفسنجانی کثافت منگول بی پدر و مادر پول بگیرن نشستن. بزرگترین دشمن شما جناب روحانی اونهایی هستن که 35 سال صحبت از نافرمانی مدنی میکنن، صدرشون هم رضا پهلوی. چی میگن اینا؟ میگن میخواییم بدون بزدلا کم خرج باشه، خون از دماغ کسی نیاد. هر کس تا بعد از نافرمانی مدنی و مبارزه بدون از خشونت میکنه، شک و تردید نکنید در خدمت حکومت اسلامی. یعنی به طور واضح خدمتتون عرض بکنم، من تعارف با کسی ندارم، یه شخصیت حقیقی و حقوقی هستم، 30 سالم دارم با این ولد و زناها میجنگم که عمر جونم خودم و زن بچه‌م هم تو دستمه. اما چیزی که دارم میگم، این کثافت هایی که تو ایران هستن، از سید علی خامنه ای یه دست کثافت گرفته تا این شیاطین خاتمی‌چی و موسوی‌چی و نمیدونم همه این حروف‌زاده های سبزی و تمام این کثافت هایی که تو خارج از کشور صحبت از سکولاریسم و لایتیسیته و نمیدونم مبارزه آقای روحانی، زمانی که کشور من انقلاب نیاز نداشت، این سنازاده ها اومدن تو خیابون گفتن انقلاب. امروز که کشور من به انقلاب نیاز داره، میگن یه قطره خون نمیخواد بیاد. کشور و حکومتی که درش به اصطلاح مدنیت وجود نداره، چگونه میشه نافرمانی مدنی کرد؟ آقای شاهزاده رضا پهلوی، من 20 سال عمرم رو برای تو گذاشتم، برای نظام پادشاهی. سکوی جان لطف کن، لطف کن بی زحمت راجع به خودمون صحبت کن. الان تمومش میکنم. هر کسی که صحبت از نافرمانی مدنی، مبارزه بدون خشونت، بدون اینکه بیاد بگه راهکارش چیه، بکنه در خدمت حکومت اسلامیه، نون خور هاشمی رفسنجانیه، نوکران دختر و پسرهای رفسنجانیه، تلویزیون هایی که مایی 100,000 دلار خرج میکنن تو همین شهر، معلوم نیست پولش از کجا میاد و برنامه افق میذارن که اون یارو مثلا آقا زمانی زمانا یکی از مهره های خود حکومت اسلامیه، برید بمیرید، ما کشورمون رو پس میگیرید. سکوی جان منم با شما هستم، دینزارو با دینزارو پشتیبانی کنید، مرگ بر حکومت اسلامی. سکوی جان خیلی ممنون، منم از دل پردرد شما و سایر مبارزین واقعا خبر دارم، ولی به هر طریق اینایی هستن که ما باید یه روزی به وسیله همه این ایرانی ها که تعدادشون هم اینایی هستن که خوب و بد شما شمردشون، بقیده من نه همشون بدن نه همشون خوبن، ولی سرجم حرف شما اینه که تا امروز دستی به کار نزدن و انشالله که از این به بعد یه خورده وجودشون کارساز باشه. متشکرم. ممنون. شما روی خط هستین بفرمایید. درود بر شما. درود بر شما.
سپاسگزار هستم که امروز آقای سکویی رو دعوت کردید. من دعوت نکردم، آقای سکویی تشریف آوردن روی خط و هر کسی بیاد رو خط قلمش مبارک است. ما از ایشون میخواییم واقعا یک معذرت بزرگ به ایشون بدهکار هستیم. قدر ایشون رو قربان، اینجا وقت اون کار نیست. شما روی خط هستیم بفرمید. شما روی خط هستیم بفرمید. درود بر شما. درود بر شما قربان. مجید هستم تیمسار و درود به مردم ایران. حالا شما مجید خواه زنده باشید. قدر در خدمت شما دستشان در نکنه. این برنامه این که با حضور آقای سکویی حالا با حس دردمندانه که ایشون داره اومدن و واقعا واقعیات رو بیان کردن از ایشون من تشکر میکنم. واقعا هم همینه. من میبینم بعضی ها اینقدر برگشت به ایران، البته مزدورن، ولی شعار برگشت به ایران دارن که میاد تلویزیونش رو تو لندن تعطیل میکنه، میگه میخوام برگردم ایران. همین جریان جنبش سبز و موج سبز و آقای جهانشاهی، اینجور افرادی هستن که ضربه زدن تا الان با اپوزیسیون. اگر ما بخوایم این رژیم آخوندی منحوس کثیف ضد حقوق بشر و فلان اینا همه رو برداریم، نباید منتظر موج باشیم که من بارها گفتم خدمت شما بینندگان که موج سواری چه بر موج سبز و چه بر موج نمیدونم فلان بخوام سوار بشی، همش این میشه که وقتی اونها بخوان، هر وقت بخوان کنترلش میکنن، فیتی در میکشن پایین. ما باید مردممون رو برانداز بار بیاریم، دعوتشون کنیم که به یک خیزش سیلاسای مردمی که واقعیت هدفش فقط براندازی باشه، نه هدفش نون باشه نه برق باشه، فقط هدف این باشه که این سیستم و این رژیم ما نمیخوایم و باید بره و به هیچ شرط و پیش شرطی هم نباید بره کنار. من دیدم یکی از این آقایون که اسم نبرم که همین تلویزیون داره اون وقت نشسته تو لندن از حسن روحانی داره تجلیل میکنه که مثلا برای کریسمس رفته به دیدار خانواده های مثلا مسیحی. خب آقای فلان که فلان زده که نشسته اونجا، همین آقای روحانی بود که چند وقت پیش یک کشیش رو برداشت اعدام کرد، زندونی کرد. اینو یادت نمیاد؟ شما فقط یادت میاد که این رفته ای از با پنده سال بودنش یادت مونده. آقای روحانی، آقایونی که هستید تو این گروه آقای ها، واقعیت اینه که همین آقایون نشستن تو لندن و لس آنجلس متاسفانه با قول آقای سکویی با این تلویزیون هاشون با این برنامه هاشون دارن ضربه میزنن. وقتی اون آقا میاد تلویزیون راه میندازه و از پرچم گذاشتن، پرچم شیر و خورشید گذاشتن ابا میکنه، یعنی چی؟ یعنی این که من نمیخوام هر کسی رو دورم جمع بشه، نمیخوام با مخالفت علنی کنم با رژیم. متاسفانه ادعای رهبری هم دارن که حالا آقای سکوی اسم بردن. خب چرا این حرکات اتفاق میفته؟ چون جریان جا انداز با این دلاراش داره تو همه شهرها کار میکنه، همه تلویزیون ها و رسانه ها رو به سیطره خودش در آورده. متاسفانه بعضی مردم هم که دیگه نشستن پای بی بی سی مذاقشون این شده. اما ما هنوز راه داره، باید حرکت کنیم، باید جنبش رو تقویتش کنیم و به نظر من کسایی که نفوذ دارن، حالا به هر حال آزادی خواهان و ایران دوسته هستن، تو رسانه مختلف دعوت کنن از گروه هایی که واقعا براندازن، مثل همین گروه آقابی ایران که برنامه داره، شما میتونید سرچ کنید تو یوتیوب، تو بالاترین برنامه هاش اعلام کرده. حتی من یک کلیپ دستم رسید که دیدم هفته پیش پخش شده، بحث برنامه گروه آقابی ایران برای بعد از براندازی، برای تشکیل حکومت، نوع همه‌پرسی، نوع رأی شماری، حتی همه اینها رو ما برنامه‌ریزی کردن، اینجا زحمت کشیدن. لطف کنید، حمایت کنید، تبلیغ کنید اگه میخواید واقعا برای آزادی ایران کاری کرده باشید. درود میگم به شما و همه بینندگانتون. امیدوارم که چه زودی که امسال ساله، البته ما یک گله هم از بعضی از ایرانیان بکنم. من دیدم متاسفانه بعضیا شب یلدا و شب کریسمس یکی شده بود، اونقدر رفتن اونور دیگه اصلا غافل شده از ایران و اینکه میخوان برگردن به ایران. الان شده مثلا عیدشون همین سال نو میلادی که مثلا شب یلدا رو اصلا یادشون رفت. تو فیسبوکش همه چیز گذاشته جز از ایران، از یلدا، فقط گذاشته کریسمس فلان. اونا یه چیز موقتی برای شما، شما به فکر برگشت ایران باشید، فرهنگ ایرانی رو اونجا یادتون نره. اینا الان میشه دل بریدن از ایران دیگه، دلشون اینجا نیست، فقط برگشت ندارن. انشالله این بتونیم، امیدوارم سال آینده سال آزادی ایران باشه و شما در ایران ببینیم. قربون تو مجید جان. دوستان عزیزان، این ندای یک جوان ایرانی بودش که از داخل ایران میشنیدید و دل پردرد دارن، همه شون دارن. همین نیست که ما اینجا بحثشو باز میکنیم، تعداد دیگری هم بحثشو باز میکنن. یک کاری باید کرد مردم.
همینجور که تا حالا بودیم از این به بعدم بخوایم اینجوری باشیم، روزخون خامنه ای رئیس اون مملکت 2500 ساله خواهد بود و تو سر شماها میزنه میگه فوتبال حق نداریم بریم. شب و روز شما همیهنان عزیز بخیر.